پویا سری بگو چون که بریم سراغ بقیه. آره، من یه سوال فقط داشتم. قبلا شما گفتین که اعدام کردن خرجش هم حتی از زندان حبس ابد بیشتره. این هر جور من حساب کردم تو ذهن من نمی گنجه. البته من زیاد مطالعه ندارم راجبش، ولی هر جور حساب بستگی به کردم اون کشور آمپول که میزنن هزینهش خیلی کمتر تا اینکه مثلا طرف رو تا ابد زندانی کنن. این چیزیه که من شنیدم، راستش رو بگم خودم نگاه نکردم، اینو تو اخبار رو اینا شنیدم، باید برم بگردم. ولی بستگی به کشورش داره خب. ولی چیزی که من شنیدم اینه که هزینهش انقدر زیاده. ولی خب من اصلا موضوع بحثمون سر خرجش هم نیست، من اینو تو اخبار شنیدم. حالا اگه بخوای، اگه اعتماد، مطمئن نیستم به این حرف خودم، خب نرفتم تحقیق کنم، میرم چک میکنم. اگه رفت خودت حد اینه یا رفتی چک کردی؟ من حدسم اینه، من راستش خودم چک نکردم. چون چیزی که من شنیدم تو اخبار، که من نمیدونم درسته یا نه چون خودم تحقیق نکردم، اینه که واقعا یعنی روش هایی که دارن انقدر پرهزینه است که درست انجام بشه، که نمیدونم، که میگن نمیدونم دلیلش چیه که انقدر پرهزینه است که اعدامشون، که اخلاقی اعدام کنه. من میدونم که مثلا زندانی که دث رو باشه باید یه انگار دادگاهش و اینا هزینه داره و اینکه خودش هم انگار سکیوریتی بالاتری لازم داره، ولی کل چیزی هزینه‌هاش روی هم میگن خیلی زیاده تو کشورهای کشوری که میخوان اخلاقی اعدام کنن. ولی اصلا ما این موضوع بحث ما نیست، چون اصلا فکر میکنیم اعدام اخلاقی اصلا وجود نداره. آره. حتی نه اگه من هزینه‌ش هم ولی درسته، حتی اگه هزینه‌ش هم بیشتر باشه که شما اینا رو حبس ابد بکنین، هیچ حکومتی نباید توی جایگاهی قرار بگیره که بتونه تو شرایط غیر جنگی جون یک انسان رو بگیره. هیچ وقت هیچ حکومتی نباید انقدر قدرت داشته باشه که بتونه همچین کاری بکنه. این قدرت زیادی دادنه به یک حکومته. و یه چیز دیگه هم میخواستم بگم که خیلی طولانی میشه، حالا بلش کن، راجع به همین موضوع چند همسری که گلایول مطرح کردن میخواستم یکم صحبت کنم که اونو باشه دفعه بعد. باش باش فعلا. مرسی فعلا، مرسی پویا جان. من بگم دانیل، آها پویا بگم. نه دانیل، دانیل برای اینکه منتظر بوده، دانیل هنوز حرف نزده. بگو دانیل. درود میگم، من فوری اسم میکنم. درباره بحث اعدام که ایشون گفتن، بحث اعدام میگن احسان از اون طرف اقتصادی تر اینا، این اصلا مشکل اقتصادی بودن نیست. اینجا دکون وارد نکردن که شما وقتی آزادی از یه نفر بگیری، شما از زبونت راحت در میاد میگی که میفرسته مثل زندان ابد، ولی نمیدونی اون انسان تو شرایط زندان چقدر عذاب میکشه. وقتی من یعنی خاطره خوبی نیست برای من، مدت کوتاهی بودم، نمیدونید که تو حتی تو یک سالش، حتی تو دو سالش انسان چقدر عذاب میکشه وقتی آزاده رو ازش میگیرن، وقتی کم کم مجبور میشه بشینه به کارهایی که کرده فکر کنه، وقتی توی شرایطی قرارش میدن که با وجدانش مجبور بشینه وجدانش رو نگاه کنه. کسایی هستن که تو زندان دیوونه میشن، اصلا متوجه، یعنی اعدام شما رو یارو تمومش میکنی میره، تموم شد، یعنی اون تمام اون کارهایی که کرده رو با یه لحظه راحتش میکنه در حقیقت، مثل حیوان مریض. اما در حقیقت عذاب رو وقتی به انسان میدی، وقتی همون شرایط ها رو، شما برو فیلم زندانای روسیه رو ببین کسایی هستن که اونجا یارو خیلی یارو کشته، ولی الان تو اون شرایط به غلط کردن افتاده، یعنی با وجدانش رو برو وقتی چه شده، الان اون انسان هر لحظه آرزوی مرگ میکنه. این از این قضیه اعدام، یعنی اعدام کار راحت کردن نه در حقیقت، جزا دادن نیست.